سلام دوستان. امروزه خیلی از کاربرا به ویژه برنامه‌نویسا و کلاً آدمای فنی دارن از سیستم عاملایی مثل ویندوز مهاجرت میکنن به لینوکس و ما توی این نماوا میخوایم به علت این موضوع بپردازیم. خب اول از همه اجازه بدین ببینیم که تلفظ درست لینوکس کدومه. خب ما 3 تا تلفظ برای لینوکس داریم. یکی لینکس، دیگری لینکس و در آخر هم توی پارسی همونطور که اکثرا ما تلفظ میکنیم لینوکس. این 3 تا تلفظ هست، اما کدومش درسته؟ ببینید توی زبان انگلیسی به صورت رسمی تلفظ لینوکس به شکل لینکس هستش، اما به طور عامیانه لینکس تلفظش میکنن و توی زبانهایی مثل آلمانی و یونانی و لاتین هم به شکل لینوکس تلفظش میکنن. پس در نتیجه هر ستای این تلفظات درسته و بستگی داره که شما با توجه به زبان و لهجه‌تون با کدومش راحت تر باشید. حالا ما ایرانی‌ها معمولاً با لینوکس راحت تریم و همونطور که توی زبان آلمانی، یونانی و لاتین تلفظش میکنیم، ولی خب توی انگلیسی به شکل لینکس و لینکس تلفظ میشه. خب حالا بریم سراغ دلایلی که وجود داره برای اینکه برنامه نویسا از سمت سیستم عامل‌های مثل ویندوز مهاجرت میکنن به لینوکس. اولین دلیل آزادیشه. ببینید نسخه هایی که ویندوز داره رو اگر ما بخوایم نگاه بکنیم و بشماریم، اینجا 4 تا، این قرمزا هم ویندوز 95 و ویندوز 98 و ویندوز می، 3 تا هم این که روی هم رفته میشه 7 تا، 4 تا هم اینجا که میشه 11 تا، این 2 تا هم روش اضافه بکنیم میشه 13 تا، این 6 تا هم بهش اضافه بکنیم، این 6 تا سبز ویندوز ایکس پی تا ویندوز 10 میشه تا الان 19 تا. 6 تا هم ویندوز سرور داریم، اینا هم اگه اضافه بکنیم میشه 25 تا. این 4 تا رو هم اگه اضافه بکنیم روی هم رفته میشه 29 تا. یعنی ما مجموعاً 29 تا ویندوز داریم، 29 تا نسخه از ویندوز داریم، از ویندوز 1 گرفته تا ویندوز 11. تازه از این 29 تا ویندوزی که ما داریم خیلی هاش که مخصوص سروره، ما واسه دسکتاپ اگه بخوایم حساب بکنیم، اونایی که هنوز دارن پشتیبانی میشن یه دونه فقط ویندوز 10 و یه دونه ویندوز 11، یعنی روی هم رفته. منی که مثلا الان روی رایانه شخصیم، حالا چه رایانه رومیزی باشه چه رایانه همراه، میخوام از ویندوز استفاده بکنم، فقط 2 تا حق انتخاب دارم، یه دونه ویندوز 11 و یه دونه ویندوز 10. ولی حالا به هر حال شما کل اینا رو بیا حساب بکن که میشه 29 تا. حالا شما اینو اینجا داشته باشید فعلا و اجازه بدید که بیایم بپردازیم به تعداد نسخه هایی که مک او اس داره. خب مک او اس هم اگر بشمارید 23 تا نسخه داره که مثل ویندوز خیلی از این نسخه هاش منسوخ شده و فقط 4 تا نسخه هستش که همچنان توسط شرکت اپل داره پشتیبانی میشه. یعنی شما مک او اس هم اگه بخواید داشته باشید فقط 4 تا نسخه ازش رو حق دارید که انتخاب بکنید، بقیه نسخه هاش کاملا منسوخ شدن و دیگه پشتیبانی نمیشن. حالا نسخه های منسوخ شدهش هم بخوایم حساب بکنیم روی هم رفته مجموعاً میشه 23 تا نسخه که از ویندوز یه مقدار کمتره، ولی به هر حال شما این رو هم داشته باشید. حالا بیایید با کمک دیسترو واچ ببینیم که لینوکس چند تا نسخه داره. ما دیدیم که مجموعاً حتی اگه نسخه های منسوخ شده ویندوز رو هم حساب بکنیم، توی ویندوز 29 تا نسخه داریم و توی مک او اس 23 تا. اما توی لینوکس چطور؟ البته قبل اینکه بریم تعداد رو ببینیم من یه نکته‌ای رو عرض بکنم. توی لینوکس ما به جای نسخه از اصطلاح توزیع یا دیستریبیوشن استفاده میکنیم. این نکته رو هم حتما در نظر داشته باشید. ولی یه جورایی همون معادل نسخه توی سیستم عامل‌های مک او اس و ویندوز میشه، چون مک او اس و ویندوز متن باز و آزاد نیستن، روشون
افراد و شرکت‌های مختلف نمیتونن بیان سیستم عامل خودشون رو بسازن. ولی لینوکس چون یه هسته آزاد و متن بازه، چه شرکت‌ها و چه تیم‌های مستقل میتونن بیان بر پایه اون یه سیستم عامل خوب مخصوص یه کار مشخصی بسازن. و توی دیسترواچ ما تعداد این سیستم عامل ها یا بهتر بگیم توزیع های لینوکسی که ساخته شدن رو میتونیم ببینیم. کافیه بیایم توی بخش جستجوش و اینجا این گزینه لینکس رو تیکش رو روشن بکنیم و بعدش اینجا تمام توزیع هایی که از لینوکس وجود داره برای ما فهرست میشن که شماره گذاری هم شدن و نیاز نیست که ما خودمون بشماریم. اگه بیایم توی آخر این فهرست میتونیم مجموع تعداد توزیع های لینوکسی رو ببینیم که تعدادش 305 تاست. و جالبه بدونید که 305 تا توزیع که اینجا براتون فهرست شده توزیع هایی هستن که فعالن، یعنی همچنان دارن توسعه پیدا میکنن. ما توی ویندوز 29 تا نسخه داشتیم که از این 29 تا نسخه فقط 2 تاش فعال، یا حالا این سرور رو هم حساب بکنیم 3-4 تاش فعاله و داره توسعه داده میشه. ولی توی در واقع لینوکس ما 305 تا توزیع داریم که دارن توسعه داده میشن، یعنی توزیع هایی که توسعه داده نمیشن رو ما حساب نکردیم. اگه اونا هم بخوایم حساب بکنیم من این اکتیو رو میتونم بردارم، به جاش آل رو تیک بزنم و این گزینه سابمیت کوئری رو بزنم تا ببینیم که تعداد تمام توزیع های لینوکس چقدره. حتی اونایی که در واقع فعال نیستن و منسوخ شدن رو هم الان برامون میاره. و اینجا اگر بیایم به این شکل، حالا الان هیدرو میاره تعدادش گویا خیلی زیاده، خب الان همش رو آورد. و اگه بیایم ته فهرست میبینیم که تمام توزیع های لینکس رو اگه بخوایم ما حساب بکنیم مجموعاً 569 تا توزیعی داره. ویندوز مجموعاً همش رو اگه بخوایم حساب بکنیم 29 تا نسخه داره، ولی لینوکس همش رو اگه بخوایم حساب بکنیم 569 تا توزیع داره که خیلی خیلی بیشتر از ویندوزه. حالا ما کلش هم نیاز نیست حساب بکنیم، ما اصلا فقط میایم فعالاش رو حساب میکنیم. و تحت این شرایط هم ما 305 تا توزیع داریم از لینوکس که همشون فعالن و پشتیبانی میشن و دارن توسعه داده میشن. شما 305 تا رو، اصلا این عدد بزرگ 569 رو نمیخواد، همین 305 تا توزیعی که لینوکس در اختیار شما قرار میده رو مقایسه بکنید با 29 تا نسخه‌ای که توی ویندوز ما داریم. خب توی لینوکس شما حق انتخاب بیشتری دارید. شما 305 تا سیستم عامل برای انتخاب دارید و هر کدومشون هم مختص یک کاری ساخته شدن، به یه منظور مشخصی ساخته شدن و شما بسته به کارتون، بسته به ترجیح شخصیتون میتونید بین 305 تا گزینه‌ای که روی میز دارید یکی رو انتخاب بکنید. در صورتی که توی مک‌او‌اس فقط ما 4 تا گزینه روی میز داریم. توی ویندوز الان فقط ویندوز 10 و ویندوز 11 پشتیبانی میشه، فقط ما 2 تا گزینه روی میز داریم. ولی توی لینوکس 305 تا گزینه. خب این یعنی آزادی و این به خاطر متن باز بودن لینوکسه که همه شرکت ها، تیم ها و حتی توسعه دهنده‌های مستقل اومدن و یه سیستم عاملی بر پایه لینوکس ساختن و تعداد اینا در مجموع شده 305 تا. یه برنامه نویس خب قطعا ترجیح میده که بره سمت لینوکس، چون که این همه گزینه در اختیار داره. اگه مثلا اینجا حالا بیایم بالاتر لینوکس مینت مناسبش نبود میره سراغ دبیان، اگه دبیان مناسب براش نبود میره سراغ پاپ/او اس، اگه پاپ/او اس براش مناسب نبود میره سراغ اوبونتو، اگه اوبونتو مناسب نبود میره سراغ فدورا. خب شما به عنوان یه برنامه نویس ترجیح میدی که
فقط 2 تا گزینه ویندوز 10 و ویندوز 11 روی میزت باشه یا 305 تا گزینه. خب قطعا 305 تا گزینه رو ترجیح میدی و میری سمت لینوکس. واسه همینی که بیشتر برنامه‌نویسا دارن به لینوکس مهاجرت میکنن. این یکی از دلایل اصلیشه. حالا بریم سراغ دلیل بعدی که پایداریه. ببینید لینوکس توی خانواده سیستم عاملای یونیکس لایک قرار میگیره. شما مک او اس هم اگر نگاه بکنید توی همین خانواده قرار داره و این لینوکس اومده از یونیکس در واقع تأثیر گرفته که مک او اس هم جزو سیستم عاملای یونیکسیه و خود این یونیکس توسط شرکت بل لبز ساخته شده و این بل لبز یکی دیگه از محصولاتش زبان برنامه‌نویسی سیه. اینجا اگه دقت بکنید مک او اس علاوه بر یونیکس لایک و یونیکس توی خانواده سیستم عاملای BSD هم قرار داره و این BSD کاملا با زبان سی نوشته شده. یعنی شما زبان سی ببینید چه زبان قدرتمندیه و همون شرکتی که سی رو توسعه داده یعنی بل لبز اومده و یونیکس رو هم توسعه داده و لینوکس از همین یونیکس که انقدر چیز قدرتمند و خفنی اومده و الهام گرفته. واسه همین لینوکس پایداری خیلی خیلی بالایی داره. یعنی شما توش کمتر به مشکلات عجیب غریب برمیخورید و با لینوکس میتونید تمرکز بکنید روی کارتون، نه روی سیستم عامل، نه روی اینکه همش مشکلاتی که تقصیر شما نیست رو برطرف بکنید. این یعنی پایداری، چیزی که توش لینوکس حرف اولو میزنه. پس اینم یه دلیل دیگه برای اینکه برنامه‌نویسا از سیستم عاملای مثل ویندوز دارن مهاجرت میکنن به سمت لینوکس. اما بریم سراغ پشتیبانی منظورم پشتیبانی از نرم افزارهای مختلفه. ببینید مثلا توی کار ما که توسعه باشه، اینجا برنامه هایی که توی لینوکس به صورت بومی پشتیبانی میشن رو میتونیم ببینیم که چند تا از معروفاش مثلا اینجا اندروید استودیو رو داریم، مونگو دی بی رو داریم و اوراکل دی بی، پوستگره اسکیول که من خودم خیلی ازش استفاده میکنم، اسکیولایت که از این هم من زیاد استفاده میکنم، گیم میکر، یونیتی، آنریل انجین، گیت لب. همه این نرم افزارها، اینتلیجایدیا آلتیمیت، پی اچ پی استورم، پایچار، همشون توی لینوکس به صورت بومی پشتیبانی میشن. الان اینجا داکر که بهترین عملکرد رو توی لینوکس داره و خلاصه کلی برنامه دیگه. فقط مثلا اینجا پستمن، اینا همشون توی لینوکس به صورت بومی و با عملکرد عالی پشتیبانی میشن و این هم یکی دیگه از دلایلش. آقا الان من به عنوان یه برنامه نویس به اندروید استودیو مثلا نیاز دارم. اندروید استودیو نه تنها توی لینوکس پشتیبانی میشه بلکه عملکرد بهتری هم داره توی لینوکس نسبت به ویندوز و مک او اس و کلی نرم افزار دیگه که اینجا نشونتون دادم. خب اینم یکی دیگه از دلایلیه که کاربرا دارن به لینوکس مهاجرت میکنن. و مورد بعدی هم قدرت لینوکسه. ببینید تا الان 15600 توسعه دهنده مستقل از بیش از 1400 شرکت مختلف توی توسعه هسته لینوکس فقط توسعه داشتن. و درباره هسته مک او اس من یه تحقیقی کرده بودم، این عدد 878. یعنی توی هسته مک او اس 878 نفر مشارکت داشتن توی توسعهش، ولی توی توسعه هسته لینوکس 15600 نفر. خب به نظر شما یه نرم افزاری، یه هسته‌ای که روش 878 نفر مشارکت داشتن قدرت بیشتری داره یا اون هسته‌ای که 15600 نفر روش مشارکت داشتن؟ خب قطعاً اونی که 15600 نفر روش مشارکت داشتن. پس در نتیجه لینوکس قدرت خیلی بیشتری هم داره، ویژگی‌های خیلی بیشتری هم داره و به این 4 دلیل لینوکس واسه به ویژه برنامه نویسا
واقعا از macOS و ویندوز بهتره و این دلیلیه که بیشتر برنامه‌نویسا دارن به لینوکس مهاجرت میکنن. دمتون گرم که این نماوا رو تماشا کردین. خواهشمندم اگه نماوا براتون مفید بود حتما بپسندیدش، اگر نه حتما توی بخش دیدگاه ها یا نظرات مشکلات نماوا و ضعف های نماوا رو با من به اشتراک بذارید تا بتونم نماواهای بعدی رو با کیفیت بهتری تولید بکنم. باز هم ازتون سپاسگزارم که وقتتون رو گذاشتید و تا نماواهای بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم.